سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. اسم من حسینه و توی خانواده 3 نفره به دنیا اومدم. تک فرزند خانواده بودم. توی شهر خیلی کوچیک زندگی میکردیم. زندگی خیلی خوبی داشتیم. پدرم مرد بسیار خوب و مهربونی بود. مادرم هم زن مهربون و زیبایی بود. روزگار ما همینطور به خوبی و خوشی میگذشت و همیشه فکر میکردم که بهترین زندگی رو داریم که پدر و مادرم به این خوبی و مهربونی در کنار هم زندگی میکنن. روزها و سالها گذشت تا من به سن 17 سالگی رسیدم. 17 ساله بودم که بدترین و تلخترین اتفاق زندگیم رقم خورد. پدرم که تنها وابستگی زمان نوجوانیم بود یک بار بیمار شد و تو مدت زمان خیلی کوتاهی ما رو تنها گذاشت و از دنیا رفت. زندگی بعد از پدرم اصلا برام قابل قبول نبود. اصلا فکرشم نمی کردم که بتونم بدون پدرم زندگی رو ادامه بدم. اون روزا زندگی رو به تلخی و با نامردی روشو به من نشون داد. من و مادرم دیگه هیچ دلخوشی نداشتیم. هر روز از خاطرات پدرم با هم حرف می‌زدیم و گریه می‌کردیم. چون من هنوز به سن قانونی نرسیده بودم، باید یه مدت کوتاهی مسئولیت زندگیمون رو به کسی میدادیم تا اینکه زندگی ما رو اداره کنه. تا این 1 سال بگذره و من به سن قانونی برسم. به خاطر همین از اون روزا مسئولیت من و مادرم به عهده عموم افتاد. پدرم یه مغازه داشت که عمومم پیش پدرم کار میکرد و شاگرد مغازه پدرم بود. درآمد خوبی هم داشتن. بعد از فوت پدرم قرار شد عموم همونجا کار کنه و درآمدش رو با هم تقسیم کنیم. اولش عموم قبول کرد چون سرمایه‌ای که داشتیم مال پدرم بود. الان مسئولیت کار به عهده عمو بود و درآمد ما باید نصف میشد. یعنی سرمایه از ما و کار از عمو بود. ولی خب عمو به عهدش وفا نکرد. دائم دروغ میگفت. هر بار یه بهونه‌ای می آورد که فروش چندانی نداشتیم. ولی ما هیچ حرفی نمیتونستیم بزنیم چون هیچ راه درآمد دیگه‌ای نداشتیم. من که هنوز کاری بلد نبودم و این سالها فقط درس خونده بودم. مادرم هم که یه زن جوونی بود که کاری بلد نبود و فقط خانه‌داری میکرد. پس مجبور بودیم که هر طوری شده با عموم مدارا کنیم. عموم یه مرد 45 ساله بی سواد بود که هیچ رحمی نداشت. ولی زن عموم زن خیلی با سواد و زیبایی بود. 15 سالی هم از عموم کوچیک‌تر بود. بیشتر وقتی که فکر می‌کردم که چقدر عموم خوش شانسه و با این قیافه و هیکل و اخلاقش چقدر خوشبخته که چنین زنی داره، باز دلم به حال مادرم میسوخت. من خیلی زن عمو رو دوست داشتم. مادرم هم خیلی بهش علاقه داشت. یه روز که عموم با دوستاش رفته بود مسافرت، مادرم گفت زن عمو تو خونه تنهاست. برو بهش بگو یا ناهار بیاد پیش ما یا اینکه باید براش غذا ببری. منم زنگ زدم. هرچی ازش خواهش کردم گفت خیلی کار داره و حسابی سرش شلوغه و نمیتونه از خونه بیرون بیاد. منم یه ظرف غذا برداشتم و بردم خونه‌شون. وقتی که رسیدم زنگ زدم. زنم در رو باز کرد. منم ظرف غذا رو بهش دادم و خواستم برگردم که زنم ازم خواست که برم تو خونه و کمکش کنم. منم که خیلی دوستش داشتم قبول کردم و رفتم. همه وسایل رو جمع کردیم. همه رو بردم داخل انباری چیدم. وقتی که کارم تموم شد خواستم به خونمون برگردم که زنم خندید و گفت ایشالله دامادیت جبران کنم. منم خندیدم و گفتم خدا از زمونتون بشنوه زنمو.
بعدم ازش خداحافظی کردم و به خونمون برگشتم. عموم یه دختر داشت که همسن و سال من بود. از کوچیکی اسممون رو روی هم گذاشته بودن. از اون روز که رفتم کمک زنمو دیگه ول کنم نبود. دائم میگفت تو نمیخوای ازدواج کنی؟ تو نمیخوای سر و سامون بگیری؟ خلاصه انقدر گفت تا 1 سال بعد من و دخترمون با هم ازدواج کردیم. بعد از ازدواجمون من دیگه اکثرا روزها خونه عمو بودم. میرفتم تا با زنم خوش باشم، ولی خب زنمون اذیتم میکرد. دائم با حرفاش و حرکاتش کاری میکرد که تحریکم کنه. اون منو به خودش نزدیک کرده بود، ولی من هر طوری بود اجازه نزدیکی بیشتر رو بهش نداده بودم. گاهیم به زنم میگفتم مادرت خیلی باهام راحته و من تا این حد راحتی رو دوست ندارم، ولی خب انگاری اونم طفلک نمیتونست حرفی بهش بزنه. چند وقتی همینطور ادامه داد و چیزی نگفت تا 6 ماه از ازدواجمون گذشت. دیگه منم یه جورایی بهش حس پیدا کرده بودم، چون هر موقع میرفتم خونشون به قدری به خودش میرسید و لباسای باز میپوشید که دخترش که زنم بود اونطوری جلوم نبود. بعد از 6 ماه تونست منو به دام خودش بیاندازه. چند باری به بهونه‌های مختلف زنمو میفرستاد از خونه بیرون. سری با هم همخواب میشدیم. عمومم که هر روز صبح میرفت سر کار و تا شب اونجا بود. 1 سالی با هم رابطه داشتیم. زنمون با من به عموم خیانت میکرد. تصمیم گرفتم هر طوری شده یه خونه تهیه کنم که ازشون دور بشیم. دیگه چشممون به چشم هم نیفته. بعد از 1 سال یه آپارتمان 40 متری اجاره کردم و زنمو از اون خونه شیطانی بیرون آوردم. از اون روز با خودم عهد کردم که به هیچ وجه بدون زنم و هر موقع که عموم خونه نیست خونهشون نرم تا دیگه اون اتفاقات نیفته. ولی الان که سالها از اون جریان میگذره و من صاحب 2 دختر 2 ساله و 6 ماهه هستم، هر روز به فکر کارهای اشتباه و گناهام میافتم. روزی چند بار از خدا طلب آمرزش میکنم. خواستم سرگذشتم و برای دوستان این کانال تعریف کنم تا اونا هم برا من از خدا طلب آمرزش کنن که خدا گناهان منو ببخشه. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما را به خدا می سپارم.